بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محصلین عزیز خوش آمدید به لکچر هفته هشتم نتورک انجینیرینگ، مضمون نتورک انجینیرینگ. در هفته گذشته ما شما که درس خواندیم، درس بسیار اهم بود که او مربوط داینامیک راوتینگ پروتکل بود. در داینامیک راوتینگ پروتکل ما شما صحبت کردیم از او که پیش درباره استاتیک راوتینگ پروتکل یا استاتیک کنفیگریشن درباره از ما شما درس خواندیم و بس درباره مو لیمیتیشن که در استاتیک راوتینگ هست یا مثلا دیس ادوانتیجز ورم صحبت کردیم. بعض وقت که داینامیک شروع میکردیم ما شما یک نوعی داینامیک راوتینگ پروتکل یا اگه بگویم که دو نوعیشان، چون ریپ ورژن 2 هم یک نوعی ریپ ورژن 1 هست. او ما شما خواندیم و بعض پرکتیکلی یک تاپولوژی خوردم جور کردیم، دو هم کار کردیم و ما انشالله ای توقع از شما هم داریم که شما پاکت ریسر در کامپیوترتان اینستال کرده باشین و دو کار بکنین. یک چیز ما باید یادآوری بکنیم که یکان تا محصلین فکر میکنه که ولی ما خو طرف پروگرامینگ میریم، برای من نتورک چی؟ یا کسایی که طرف نتورک میره اونا میگه که ما نتورک میخوانیم، برای ما پروگرامینگ چی و درس نمیخواند و صرف خدا کامیاب میکنه. صحیح است که اوقدر فوکس باید با فیلد داده نشو. اگه شما مثلا پروگرامینگ میرین ممتا یک قسم لایتلی می سبجیکت نگیرین، بخاطر زوات من بکارتان میه. همیال هفته گذشته هم ماسترین آمده بود با پانتون کابل به برنامه ماستری ثبت نام میکرد و وقتی که ثبت نام میکردن پس از اون یک امتحان میگیره. بس جنرال سوژه سوال از نتورک می، از پروگرامینگ می، از دیتابیس می، از هر چیز می و مو ماسترین که مثلا در نتورک قوی بود و برشان پروگرامینگ کمی مشکل می بود، میگه که ما باید مطالعه بکنیم. کسایی که در پروگرامینگ خود نتورک برشان مشکل بود. این درست است که باید کسی یک فیلد بگیره دو تخصص بکنه. ممتا فیلد دیگه هم مهم چیزا باید یادتان باشه. شما باید یک کانسپچولی کلیر باشین که یک سیستم چی رقم کار میکنه. بخاطر ازو این چیزا بسیار زیاد اهم است. سالی که درس نتورک انجینیرینگ شروع شده، بخاطر ازو این برایتان ایده یزیر میده که اصلا اینترنت چی رقم کار میکنه یا در اینترنت راوتر چی رقم کنفیگر شده. پاکیت ما شما که برای کس پاکیت روان میکنیم از یک راوتر چی رقم تیر میشه، راوتر او رو چی رقم میخوانه، مثلا دستینیشن ادرس چی رقم پیدا میکنه. آیا همه راوتر باید ادرسای در کل دنیا که هست درباره راوتر باید بفهمه یا نفهمه، یا مثلا چی رقم او را فارورد میکنه، چی رقم بلاک میشه. اینمی کل فاندامنتال چیزایتان انشالله در این مضمون کور میشه. و بخیر درس حضوری که انشالله امید خویی هست که بخیر به 21 سرطان شروع شود. هر مشکلی که شما در درسای آنلاین داشتین یا دارین مشکلی نیست، انشالله در مضمون ما خود صراحتا شما میتونین بگوین. انشالله امو مضمونه امو مشکلاتتان اول حل میکنیم. ممتعی به این معنی نیست که شما درس آنلاین تعقیب نمیکنین و باز مثلا دست نفهمین که استاد ما فلان تاپیک بیخی هیچ نفهمیدیم. هیچ امکان نداره که شما یک تاپیک بخوانین و هیچ نفهمین. حتما میفهمین. اگر مثلا مشکلاتی وجود داره وجه یک ترمز نمیفهمین یا پرکتیکل است او مشکل دارین شما و یا مثلا یک لاجیک نمیفهمین، no problem, inshallah we are here and we will help. But the thing is that you guys need to receive all the videos and watch all the videos because these are the part of your course. In next week inshallah when local classes are being started, so that will be your 10th week. داوم هفتهتان می تقریبا اگه بگویم 6 هفته یا 8 هفته درس اگه زیاد بخوانیم اما قدر شاید باشه. بخاطر از این میکولی درس ها برایتان بسیار زیاد هم است. خب گپ از ما دیگه طرف رفت، میخوایم که درس شروع بکنیم. درباره شما داینامیک راوتینگ پروتکل در ریپ ورژن 1 و ریپ ورژن 2 شما فهمیدین.
RIP version 1 CR2 هست both are dynamic routing protocol و یکی هست همراه نایبر خود یکی هست همراه نایبر خود این distance vector routing protocol است یک link status یک distance vector routing protocol است عمده فرقشانی است اگه مثلا از ما شما یک کس پرسان میکنه what is the difference between distance vector routing protocol and link state routing protocol. So the answer that we have is that we can say that distance vector routing protocol is actually sharing its entire routing table after each 30 seconds or maybe more than 30 seconds. So it depends on the interval of that particular routing protocol, but it is actually sharing its entire routing table all the time, every time. So this is called the distance vector routing protocol. And link state routing protocol, for the first time, the link state routing protocol is sharing its entire routing table. Next time it is only sharing partial update, or if something new happens, so that something new need to be shared, not everything need to be shared. So this is quite a little bit convenient as compared to distance vector routing protocol. So this is the big difference. So the two the routing protocols that we have talked in previous classes are RIP version 1 routing information version 1 and routing information version 2. So those are the two topics, or we can say two dynamic routing protocol that we have studied yet. ما شما درباره RIP version 1 گفتیم که او معلومات خود که شیر میکنه از برادکاست IP استفاده میکنه سیاسا، و RIP version 2 که شیر میکنه از یونیکاست IP استفاده میکنه سیاسا. اما پیشن چی هسته؟ 255 میباشین 224.0.0.9. So this is an IP address of RIP version 2 which is used for sharing its update with its neighbor. سیاسا امرای نایبر خود. باز درباره دو پروتکل ایرم صحبت کردیم که مثلا کلاس لیست که هست RIP version 1 است، کلاس فول RIP version 1 است، کلاس لیست که هست و RIP version 2 هست. درباره از این صحبت کردیم. امروز بخیر پیش از اینکه تاپیک نو شروع شود، so there is a one slide for you guys to show you how to troubleshoot in a routing protocol router. Sometimes the two links which are connected directly to each other cannot communicate with each other. So how to find out that where is the problem, where is the issue to be solved. مشکل در کدام جاست؟ شما چی رقم مثلا میکنین؟ اگر مثلا شما اینمی میبینین شما اینجا که برایتان نوشته شده، شما ایره ببینین این کامنت که برای شما نوشته شده سیاسا یعنی میباشین کامند. این کامند که برای شما نوشته شده ای چی هسته؟ show interface serial 2x0. اینترفیس برایتان اصلا چی میکنه؟ اینترفیس که هسته برای شما درباره این کامند درباره او اینترفیس برایتان معلومات فراهم میسازه. از معلومات مراد چی هست؟ از معلومات مرادی است که این اینترفیس از این 4 تا که شما میبینین یک مسیج برایتان که هسته نشان میده. بس شما میفهمین که چرا این دو دیوایس ها که هست همراه خود کمیونیکیشن نمیکنه، در این لینک چی مشکل است. این میگه troubleshoot to find out the fault or to find out the issue which need to be solved. So you see یا یه مسیج میده، یا از این مسیج میده، یا از یکیش میده برایتان، همیشه نمیده. هر مسیج که برایتان داد شما میفهمین که مشکل چی است. مثلا serial 2x0 interface is up, link protocol is down. اگه این مسیج بود، اگه مثلا برای شما که هست این مسیج داده شد، از این مسیج مراد چی هست؟ مراد از این است که نو کلاک ریت سیاسا کلاک ریت اوجا رن نشده. و ما شما را گفتیم که actually clock rate is used for synchronization. سیاسا synchronization مطلب است که یک طرف راوتر و دیگر طرف راوتر که هست همراه خود یک تفاهم باید بکنه که پر سکند چقدر بیت ما روان میکنیم برایتان. سیاسا ما شما بای دیفالت 64000 نوشته میکنیم سیاسا. و ایرم برایتان گفتیم که اوجا DTE و DCE که هست او لینک هست. در برای از ما مکمل لیکچر که هست دو برایتان توضیح دادیم و لیکچر شما ببینین. ممتا اگه این مسیج بود که سه کنین
link protocol up asamumta sayasa serial is up but link protocol is down aga link protocol down basha aslan clock rate needs या गई बाशा serial 2/0 is down link protocol is down im downus میبینین شما ایجام داونس و ایجام داونس سیاس ایجا که هست ای آپ است اگر شما کمی متوجه شوین و ایجا که هست ای داونس آره ببین اگر دویشان داون باشن نایبر پورت نات کنفیگر نایبر پورت یا پورت خود از راوتر کنفیگر نیست اگر چی باشه مسیج باشه now اگر مسیج باشه که serial 2/0 is administratively down link protocol is down no sh سیاس که شما ای پیرم دادین کلی چیزا را دادین کار میکنه ممتا او را که هست شما نو sh کماند رن نکدین مطلب او بای دیفالت چی هست شت داون است و اگر براتان این مسیج میده که serial interface که هست 2/0 is up link protocol is up then in this situation actually this link is working this link is up این لینک کار میکنه دیگه ترافیک میره ترافیک دیگه میره اگر از هر یکی مشکلی از اگر مسیجا بود شما باید بفهمین که مشکل چی هست مثلا ما اگر براتان میره پاک کنیم ما و برای شما ای پرکتیکلی نشان بدیم که شما هم ببینین سیاسا پکیج را خلاص میکنیم بسیار کم وقت میگیره اوکی مثلا let me pick it there یک راوتر است این راوتر دیگه هست و شما از دی سعی کنین شما ایجام براتان ما گفتیم که امو چی هست برای شما که ما گفتیم ایجا کلاک است کلاک ریت مطلب this is DCE سیاس یک DTS DCS serial 2/0 مثلا for example this one اولی است که سعی کنین ای کمیونیکیشن نمیکنه ایم داون است ایم داون شاید شما ای پی او چیزا را کنفیگر نکرده باشین از ایتان رفته باش شما بیاین نمیجا و اینمی لینک چک کنین که serial 2/0 چی مشکل داره شما ایجا میاین و د کامند نوشته میکنین شما مثلا enable show interface serial 2/0 سیاستا آره شما اگر ببینین ای درباره از این اینترفیس براتان مسیج است سیاستا این مسیج ایجا ببینین اینمی چیز شما نوت کنین ایجا صرف اینمی چیز سیاستا چی نمیشته کده serial 2/0 is administratively down link protocol is down سیاستا مطلب از چی شد مطلب از این هست که شما چیز رن نکدین میبخشین او بای دیفالت داون است او را اپ نکدین شما مال میریم او را اپ میکنیم که باز چی مسیج میده ما مثلا رفتیم اینجا میگیم که داخل اینترفیس میشیم این اینترفیس چی هست اینترفیس serial 2/0 نو sh ای را اپ کدیم یا نکدیم سیاسا میایم این طرف ای را اپ میکنیم این که هست چی میکنیم اپ میکنیم no enable t interface serial 2/0 no sh ایرم اپ کردیم سیاسا نو ببینین ما آلیمون کماند شو interface serial 2/0 را رن میکنیم سیاسا مسیج چی میده آلی مسیج ببینین serial is up سیاسا و دیگه چی هستا link protocol is up آلی مسیج تبدیل شد یا تبدیل نشد سیاسا مطلبی است که اما هر مسیجی که برای شما میتا او را باید شما سعی چی بکنین مطالعه بکنین و شما باید بفهمین که این مشکلی چی هست پس از او باز شما میتونین که او را چی بکنین او را بس اما مشکلش حل بسازین مطلب در ترابل شوت مهم چیزی است که شما یک دفعه باید بفهمین که آیا اینمی دوتا انترفیس که هسته در این مشکل چی است که ما مکاره بکنیم مثل که در پروگرامینگ چی مهم است در پروگرامینگ حولی است که شما ارر پیدا بکنین وقتی که ارر پیدا کردین دیگه آسان شما او را حل میسازین سیاسا در یک کود باشه در نتورک ما مکسم است که trouble shoot برشان میگه trouble shoot که میکنین you have to find out trouble or you have to find out the fault where actually the fault exists fault در کدام جای است وقتی که fault را پیدا کردین پس از او باز بسیار بسانی میتونین که شما او را حل بسازین سیاسا okay now coming to the new lecture which is interior gateway routing protocol ایره چی میگه IGRP برشان میگه سیاسا
interior gateway routing protocol. This is the name of this protocol, right? So interior gateway routing protocol is a Cisco proprietary. E as Cisco has. Yes क्या सा? E as company Cisco has. मतलब E protocol क्या सा Cisco जोड़ करा. वही चीज़ सा distance vector routing protocol است. मतलब ये सा برای شما ما گفتیم که distance vector routing protocol او پروتکل میگه وقتی که اینمی پروتکل که هست تیبل یا راوتینگ تیبل خودش شیر میکنه هر وقت مکمل راوتینگ تیبل خودش شیر میکنه هر وقت چی شیر میکنه مکمل راوتینگ تیبل خودش شیر میکنه and this is not good. So this means that to use IGRP in your network, all your routers must be Cisco routers. Cisco created this routing protocol to overcome the problems of associated with RIP. ای که سیسکو جور کد RIP که کدام لیمیتیشن داشت. چی لیمیتیشن بود یک در RIP؟ یک لیمیتیشنی بود که در RIP که هست از 15 تا از زیاد سویچا شما در یک راسته نمیتونستین که استفاده بکنین. بخاطر از اون لایف لایف سایکل یک پاکت که هست او میقدر بود دی او مشکل حل کرد ممتا دی یک مشکل دیگه است که شما اگر میخواین که IGRP را رن بکنین همه راوترایتان باید از کی باشه از سیسکو باشه ای در دیگر راوترها کار نمیکنه مثل که if you want to use Macintosh operating system so you have to buy Apple product first. So if you have Apple product first, then you can use Macintosh operating system. Otherwise, you cannot use the Macintosh operating system on another company's hardware. that is company hardware شما نمیتونین که از استفاده بکنین. یم که است مثلا if you want to use IGRP, so you have to buy Cisco product first. So it means that you need to buy router of the Cisco company. Now, so IGRP has a maximum hop count of 255 with the default being 100, same as EIGRP. So EIGRP is the second version of IGRP. Inshallah, later on we will be discussing EIGRP. So this is helpful in a larger networks and solve the problem of 15 hops being the maximum possible in a rep network. So you already know this, that the maximum hop count of a rep network or topology was only 15, but in a IGRP actually they solved this problem with 255 routers. So actually 255 routers are so many routers that we could use. ای 255 بسیار زیاد راوتر هست. ممتا by default چند است؟ 100 دانه. اگر 100 دانه راوتر باشه سرزو دی راوتر که هست مو پاکتی IGRP travel میکنه. ممتا ایره میشه که شما اکستند بکنین تا 255 سه. Okay. So IGRP also uses a different metric than rep. که هسته حالا که گپ متریک میه شما باید ایجا بسیار دقیق باشین که متریک یعنی چی؟ ای بسیار چیزی اهم است. خب متریک که میجا میگم ای میگه از رپ تقریبا مکمل different متریک فالو میکنه. uses bandwidth and delay of the line by default as a metric for determining the best route to an internet-network. So this is called composite metric. Reliability, load, maximum transmission unit, MTU variation can also be used although they are not used by default. So what does it mean? شما ببین متریک یعنی چی؟ از او الگوریتم استفاده میکنن که دیستنس چی بکنه؟ دیستنس میجر بکنه که پاکت از کدام راه یا از کدام لینک روان بکنه. ما برای شما گفتیم شما اگر مثلا از رپ استفاده میکنین ببینین یک راوتر است ای دیگر راوتر است ای دیگر راوتر است و اینجا که هسته مثلا یک راوتری دیگه هست سس و ای اگر اینجا یک راوتر است اگر ای رپ باشه شما چی فکر میکنین از دی راوتر یک لینک یک قسم رفته بین میبخشین
از این راوتر لینک رفته، اینم یک قسم به این راوتر و از این راوتر یک لینک آمده یک قسم یک کار شده. شما میخواین که اینجا یک کامپیوتر است دینامیسه. I'm explaining RIP سه است ترمینولوژی RIP و اینجا که هست یک چی هست یک کامپیوتر است. اگر این کامپیوتر 1 بگویم و این کامپیوتر که هست ایره کامپیوتر 2 بگویم. So what happen is actually اگر این کامپیوتر میخواد که برای این مسیج روان کنه و شما اینجا RIP رن کردین سه است RIP stand for Routing Information Protocol سه است. شما مثلا اینجا RIP رن کردین آنه که هست RIP چی رقم کار میکنه؟ میبینه که از پوینت A با پوینت B یا از کامپیوتر 1 با کامپیوتر 2 که دیتا وقتی که روان میشه این سکون دو راه هست. So we have this way and we have this way. So actually the RIP version 1 or version 2 are actually choosing the path on which the number of routers are lesser than the other one. که number of راوتر کم باشه. مثلا دای دوتا که هست پاکیت زیر روان میکنه به خاطر از ویجه یک راوتر است داره ویجه در راوتر چند راوتر است؟ دو راوتر است دایره سه است. بینمی خاطر اگه این قسم ایرا کم دیگه هم کمپلیکیتد بکنیم مثلا از اینجا که هست یک لینک آمده یک قسم لینک رفته و یعنی یک قسم بسیار زیاد جای را کور کرده پس اینجا آمده. اگه بگویم این که هست یک 20 کیلومتر است و این که هست مثلا 10 کیلومتر است و این اگه بگویم 2 کیلومتر است ولی باید 2 کیلومتر انتخاب شود چون راه نزدیک است و این که هست این باز سکن نزدیکی هست این از همگی دور است. منتها مشکل داری پی است که او ایرا را انتخاب میکنه به خاطر از در هیچ راوتری نیست هوب کاونتی را میگه سه است متریک کالکولیشن که میکنه میبخشین و اینجا که است یک است آل از ایرا روان میکنه. این مشکل داری پس داری بود که RIP هوب کاونت میکرد. از هوب مراد چی است؟ مراد از هوب راوتر است که در RIP که است راوتر چی میشد؟ کنسیدر میشد. ممتا در EGRP ای کار نمیشه. متریک مطلب این میگه که همو کالکولیشن که میکنه از الگوریتم که استفاده میکنه که کدام لینک اگر ریدندنت یا مثلا بیکاپ لینک هم باشه از کدام لینک چی شوه استفاده شوه. سه و چی که هستا IGRP ای باز از مثل RIP واری نیست. ای چی میکنه؟ use bandwidth and delay of the line by default as a metric of determining the best route to an internet network. This is called composite metric reliability load maximum transmission MTU. اینمی کلی پارامیتر است. مثلا یک است یک پارامیتر بندویت شد و یک پارامیتر دیلی شد 5 تا هست. یک پارامیتر ریلایبیلیتی هست یک دیگه لود است و دیگه که هست مکسیمم ترانسمیشن یونت است. ایره که میبینین یا اینمی 1 2 3 4 5 پارامیتر استفاده میکنه که یک لینک انتخاب بکنه مگر بای دیفالت که هست نه از این استفاده میشه نه از این استفاده میشه از لود و نه از این استفاده میشه. سه است صرف از این دوتا استفاده میشه که بندویت اون دیلی هسته. یک لینک بندویت چک میکنه که بندویت یک لینک چقدر است. سه است و دیلی یک لینک چقدر است. وقتی که یک لینک بندویتشان زیاد باشه یعنی زیاد دیتا دو سند شوه و دیلیشان کم باشه امورا را سلکت میکنه. متریک کالکولیشن اف IGRP اینمی قسم است. سه است و از RIP که است فرق میکنه. این یک فرموله است رزو محاسبه میشه بسیار ادوانس تاپیک است. یستند چی که هست کورس CCNP یا CCI که هست دو تدریس میشه. بعضم انشالله اگه وقت بود و ده حضوری شروع شد ما شما وقت داشتیم ما برتانی کار میکنیم که بندویت چی رقم پیدا میشه دیلی چی رقم پیدا میشه. یک لینک هر لینک بندویت خود داره و دیلی که هست بازو رو پیدا میکنین. شما میبینین که کدام لینک اگر ملتیپل لینک باشه با سیم دستینیشن هر لینک که بندویتشان زیاد باشه دیلیشان کم باشه او سلکت میشه. So this is the criteria for metric calculation of IGRP routing protocol. The IGRP routing protocol says okay, the main difference between RIP and IGRP configuration is that
when you configure IGRP, you supply the autonomous system number. All routers must use the same number in order to share routing table information, which is something new. ASN ira mega chi mega version autonomous system number ira chi mega autonomous system number version mega sasa autonomous system number is something else, and inshallah shortly we will discuss what actually autonomous system number is. ممتع ای که هست میگه از autonomous system number استفاده میکنه و رپ از این استفاده نمیکرد. سه رپ از این استفاده نمیکرد. شما دیدین که autonomous ASN number اوجا نبود. سه نو ASN number اصلا چی است؟ اول باید را بفهمیم، پس از او باز ما شما میریم بخیر با IGRP. ASN stands for Autonomous System Number. It is a number that is used to define a group of routing prefixes that maintains a unique routing policy that differs from the routing policies of network border pairs. ISPs use ASNs to control routing within their networks and to exchange routing information with other ISPs. So AS numbers along with BGP helps routers and networks to identify where information comes from and where it should go outside a particular ISP network. So a public ASN is needed for an autonomous system to exchange routing information with two or more autonomous systems on the public internet. The block of ASN start from 64,512 through 65,534 is designated for private uses. Autonomous system number که هست یک بحث بسیار کلان است که ASN number اصلا چی را میگه و ASN number که هست ایده کدام چی میشه استفاده میشه. سه autonomous system number اگه ساده برایتان بگویم یک قسمی است که we have to purchase it. ما شما باید ایره بخریم و هر راوتر یک ASN number داره و او ASN number امو کمپانی را چی میکنه؟ represent میکنه. او کمپانی را چی میکنه؟ represent میکنه. مثلا روشن اگه شما مثلا سیم کارتش میخرین، پیش سیم کارتشان 079 بود، پس از 0779 شد. حالا که فکر میکنیم یک نمبر دیگه آمده 072 ای از چی هست؟ 73 میبخشین I think 73 yes امی از فکر میکنین ای از روشن است. شما از این میفهمین که از کدام کمپانی است، از دیگه که نوشته شده باشه از خود شما نمیفهمیم. مثلا از افغان بیسیم 170 است، از اتصالات 178 است، از اتصالات که از 177 است. اینمی یک نمبر مشخص است که یک نتورک چی میکنه؟ رپرزنت میکنه. سه د کل اینترنت، د اینترنت ما برایتان گفتیم که اینترنت از کی است؟ اینترنت از هیچ کسی نیست و اینترنت از هر کس است. حالی که از هیچ کس نیست و از هر کس است، باید د اینترنت خویی مشخص شوه که اینمی راوتر از کی است، این مربوطی کی میشه. اینمی است که ASN نمبر استفاده میشه تا که راوتر را مشخص شوه که از یک کمپانی ASN نمبرش توتالی فرق میکنه امرای کمپانی دیگه. چون راوتر شاید یک کمپانی ما سیسکو بخره راوتر و شاید دیگه کمپانی ما سیسکو بخره. حالا که او راوتر دا اینترنت کنفیگر میشه، باید این قسم یک میکانیزم باشه که امرای یک ISP یا اینترنت سرویس پرووایدر امرای دیگه ISP اینترنت سرویس پرووایدر این میکس نشوه. سایسا بخاطر از ما شما با چی ضرورت داریم؟ ما شما با ASN نمبر ضرورت داریم. د ASN نمبر هم پابلیک است، پرایویت است، مثل که د IP ادرس هم پرایویت هم است، پابلیک هم است. پرایویت باید شما بخرین با پیسه، میبخشین پابلیک باید شما بخرین با پیسه. سایسا از آیانا بخرین شما. If you want your router to be available on internet, otherwise your router will not be visible on internet. So if you are not using ASN numbers or public ASN number, اگر از public استفاده نمی کنین او کار نمی کنه.
و از اینمی رنج که برای شما گفته که از 64512 تا 65513 این پرایویت است. پرایویت مطلب فری است. Free of cost you can use it, but the router on which you are using it will not be visible on internet because it is not using the public ASN number. It is same just like the public IP address in private IP address. So if we have a public IP address, we can actually we can say make available our server, or our server will be reachable from internet. So if you use a private IP address, our server will not be visible on internet. For example, the internet بازی available نمیشه. اینمی قسم ASN نمبر که هست به خاطر چی استفاده میشه که یک راوتر او در اینترنت وصل میکنه یا نمیکنه. سیس میشه که شما مثلا 20 راوتر، 200 راوتر، 2000 راوتر داشته باشین. ممکن اگه پابلیک ASN نمبر نباشه، راوترایتان نمبرای دیگر راوترها در اینترنت کامیونیکیشن نمیکنه. در راوترایتان که هست چقدر اگه مثلا چی باشه، سرورها باشه، یک سرورش هم کار نمیکنه. That's why you are forced or you are required to buy a public ASN number. شما باید چی رو بخرین؟ public ASN number رو بخرین. سیاسا درباره ASN number لکچری بسیار زیاد نیاز داره و شما باید بفهمین که ASN number چی رو میگه. امروز میقدر بس است و انشالله در لکچری بعدی ما شما فردر درباره ASN number چی میگیم، میخوانیم، درس میخوانیم و انشالله باز میبینیم که در آینده ما شما یک بار باید شما باید ASN number رو خوب صحیح بفهمین. پس از انشالله ما شما به پرکتیکل IGRP یا EIGRP انشالله به اون لکچر میریم. سیاسا یک دفعه باید شما ASN number رو بخوانید. انشالله در نیکست لکچر ما براتان ASN number رو پس موضوعاتش تشریح میکنیم و بعد از وقت ما شما شروع میکنیم practical of IGRP or EIGRP. شما امروز بسیار کم خواندیم، بعضم شما ایرا ویدیو رو ببینین، هر مشکل اگه باشه میشه که شما پرسان بکنین. انشالله در لکچری بعدی باز ما شما انشالله صحبت میکنیم درباره ASN نمبر باقی ایشانه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.